سلام، با 180 ثانیه سه شنبه 14 اسفند ماه همراه ما باشید. حسن امیریان رئیس اتحادیه رستوران‌داران مشهد از کاهش 30-40% فروش رستوران ها در این شهر خبر داد. او دلیل این امر را افزایش قیمت گوشت عنوان کرده است. امروز به مناسبت سالگرد درگذشت دکتر محمد مصدق، گروهی قصد برگزاری مراسم در احمدآباد در نزدیکی تهران را داشتند که گفته شده اتوبوس‌های حامل شرکت کنندگان به تهران بازگردانده شدند. تعدادی از کارگران حوزه تامین و نگهداری خطوط راه آهن استان آذربایجان شرقی امروز سه‌شنبه با تجمع روی ریل قطار به پرداخت نشدن حقوق معوقه خود اعتراض کردند. از سوی دیگر امروز برای سومین روز متوالی اعتصاب سراسری معلمان در شهرهای مختلف ایران برگزار شد. صبح امروز سه‌شنبه بازنشستگان و کارگران شرکت واحد اتوبوسرانی تهران و هومه در اعتراض به تعیین دستمزد زیر خط فقر و گرانی و تورم موجود در مقابل ساختمان وزارت کار در تهران تجمع کردند. غلامرضا صالحی مدیر کل بنیاد مسکن استان تهران امروز سه‌شنبه اعلام کرد 63% واحدهای مسکونی روستاهای این استان فرسوده هستند. او در گفتگو با ایسنا اظهار کرده طبق آخرین سرشماری مسکن روستایی که انجام شده در استان تهران از 227,000 مسکن حدود 143,000 واحد مسکونی فرسوده هستند. جون وایت، مادر مایکل وایت، شهروند آمریکایی و عضو سابق نیروی دریایی آمریکا گفته است فرزندش پس از بازداشت در ایران کتک خورده است. پولی برای استخدام وکیل ندارد و نمی‌داند با چه موارد اتهامی او را بازداشت و زندانی کردند. وزیر بودجه دولت کانادا از مقام خود کناره‌گیری کرد. این سومین کناره‌گیری در دولت کانادا در پیوند با تحقیقات مربوط به یک پرونده جنجالی فساد است و جاستین ترودو نخست وزیر آن کشور را با چالش‌های تازه‌ای روبرو خواهد کرد. پزشکان بریتانیایی می‌گویند پس از پیوند سلول‌های بنیادی به یک فرد مبتلا به HIV، ویروس بیماری در 18 ماه گذشته در بدن او ردیابی نشده و در حال حاضر دیگر داروهای ضد ویروس ایدز را هم مصرف نمی‌کند.